سلام همه دوستان عزیزم. امیدوارم مثل همیشه هر کجا هستید خوب و خوش و سلامت باشید. عزیزان، امروز اومدیم به بازار طلافروشان شهر سلماس. بریم تو بازار طلافروشان شهر سلماس یه پیاده‌روی داشته باشیم. بازار طلافروشان سلماس در خیابان اصلی سلماسه که تقریباً 100 متر از مرکز شهر سلماس فاصله داره. این بازار در خیابان ثوره‌ای سلماس قرار داره که میشه گفت ابتدای بازار سلماسه و رفت آمد زیادی در آن جریان داره. میشه گفت یکی از شلوغ‌ترین جاهای شهره. دوستان عزیز، نمیخوام در مورد این بازار زیاد صحبت بکنم، فقط میخوام خودتون این ویدیو رو به دقت نگاه کنید. عزیزان، اگه تا اینجای ویدیو خوشتون اومده ممنونم که از ما حمایت میکنید. دوستان عزیز، لایک و سابسکرایب فراموش نشه. کامنت های زیباتون رو برامون بفرستید. منتظر نظرات و پیشنهادات شما هستیم. Danke schön.